عرض کردم اما اگه مأموم میدونه این راستی خوابش برده نمیتونه بهش اقتدا کنه، که اگه خود امام بعدها میفهمید که راستی خوابش برده اون نماز رو به نوبت قضا کنه. همه در رکوع اگه 2 تا رکوع کرد، اگه مأموم میدونه این امام رکوع دومشه داره میکنه و امام خیال میکنه رکوع اولشه، دیگه این نمازش باطله. یعنی حتی اگه بعدها خود امام جماعت متوجه شد که 2 تا رکوع کرده، نمازش رو باید قضا کنه. اینو نمیتونه بهش اقتدا کنه. چرا نشه اقتدا بکنه؟ چه اشکال داره؟